چرا؟ برای اینکه درس دوم رو به ریستارتیا دادیم، گفتیم آقا کتاب تورات و انجیل و قرآن این مسلمان ها و یهودی ها و مسیح ها و زرتشتی ها رو بخونید. درسته که ما دینی نیستیم و فلان، فقط کافکا نخونید به قول دوستان، فقط تولستوی نخونید، فقط ویلیام شکسپیر نخونید، فقط صادق عدالت صادق چوبک نخونید، یه مروری هم بزنیم تو این کتاب ها. گفتن چرا؟ گفتیم برای اینکه پیشگویی های محمد قرآن، پیشگویی های محمد، پیشگویی های موسی تورات، پیشگویی های عیسی انجیل. تو این پیشگویی ها چی گفته؟ گفته وقتی آدم ها میمیرن، انسان ها که میمیرن میرن تو بهش، یه دختر میدن بهشون به نام حوری، دختر ها بمیرن یه پسر میدن به نام غلمان. مشخصات این حوری چیه؟ سفید پوسته، مثل بلور، موهای خوشگل، 18 ساله است، بجز شوهرش هم عاشق هیچکی نمیشه. تمام کتاب دینی نوشته. این پیشگوییه، یعنی داره میگه بچه ریستارت فکر نکنید که مردم کره زمین الکی آفریده شدن، گلوبالیست الکی تولید شده. قراره که بشر با اندیشه را اصلاح میکند برسد به درجه ای که آن کاری را که در تورات و انجیل و قرآن هم اومده بشر بتونه انجام بده، که در برنامه یه سال توضیح داریم. یعنی بشر باید به درجه ای برسه که یه دونه دختر تولید کنه با بدن برونزه یا بدن سفید بلوری، یه هوش مصنوعی میکنه تو کلش، هم عاشق فقط من باشه. به این میگن ربات. پس هدف قرآن از حوری در اون دنیا داره به تو میفهمونی که آقا قراره که تو برسی به اون درجه حوری رو خودت بدوتی. من که چیچی خونه با نکنم اون بالا که هر کی مرد بیاد اونجا چه بفرمایی دختران خداست. تو باید به این اندیشه برسی که برای خودت حوری درست کنی. خب این حوری ربات، فرق حوری و یک دختر کره زمین در چیه؟ در انتخابه. انتخابه. اونجا در حوری انتخاب نداره. یک حوری یه خود شعور داشته باشه، انتخاب داشته باشه، میگه آخه این مثلا با رضا پهلوی بپرم، احمق هم مگه با این قیافش، میرم با اون میپرم. همین بخاطر توی بهشت هم بچه چیخونه با کنن که کی با کی میپره. چرا حوریه نیپره؟ چون هوش مصنوعی توشه. اینم داره اتفاق میفته. یعنی منظور من اینه که چرا اپوزیسیون با دانش مخالف نیست؟ برای که دانش همیشه کمک کرده عرفان تصوف بیشتر مشخص بشه، بیشتر مردم جهان عرفان تصوف بفهمن. حالا 18 ساله باید درست کنه، کاری نداره که الان این کاری دارن میکنن.